عاشقی به اختیار نیست، طراحی نداره، نقشه نمیتونی براش بکشی. عاشقی ناگهان اتفاق میفته، میگه که همواره عشق بیخبر از راه میرسد، چونان مسافری که به ناگاه میرسد. یهو متوجهش نیستی، ناگهان پدیدار میشه. عاشقی خواهی که تا پایان بری، بس بباید ساخت با هر ناپسند. زشت باید دید و انگارید خوب، زهر باید خورد و انگارید قند. عالم عاشقی عالمی که همه چی عوض میشه. خیلی چیزهای سخت رو باید تحمل کنیم، زشتی رو خوب تصور کنیم، زهر رو مثل قند نوش جان کنیم.